حس می کنی زمین و زمان گریه می کنند وقتی که جمع سینه زنان گریه می کنند. این سوی داغ اکبر و آن سو غم حبیب، در ماتم تو پیر و جوان گریه می کنند. این سیل اشک عزادارهای توست، چون ابر با تمام توان گریه می کنند. تو کیستی که در غم از دست دادنت مردان ما شبیه زنان گریه می کنند. با یاد آن نماز جماعت که خوانده ای، گلدسته ها